زمانی که ما میخوایم وارد حوزه برنامه‌نویسی وب بشیم، حالا فرقی نمیکنه بخوایم ASP.NET Core رو انتخاب بکنیم، PHP، جنگو یا هر فریمورک دیگه ای، فرق نمیکنه. باید با یک سری مفاهیم و واژه‌هایی که توی دنیای وب خیلی پرکاربردن آشنا بشیم. این مفاهیم به شما کمک میکنه درک درستی داشته باشید از اینکه وبسایتی که دارید مینویسین چه جوری کار میکنه. توی این ویدیو ما میخوایم به صورت کامل این مفاهیم رو بررسی بکنیم و با این موضوعات به صورت کامل آشنا بشیم که پایه و بنیان شما میشه برای ورود به دنیای برنامه‌نویسی وب. خب اولین چیزی که ما باید باهاش آشنا بشیم اینی که اصلا توسعه وب چیه و چه کاری انجام میده. خب شما توی کار توسعه یا برنامه‌نویسی وبسایت ها و اپلیکیشن هایی رو طراحی میکنید که توی محیط اینترنت قرار میگیرن و در دسترس همه هستن. یعنی بقیه میتونن وارد وبسایت شما بشن، از اپلیکیشن شما توی محیط اینترنت استفاده بکنن. اما چرا مهمه برنامه نویسی وب؟ الان توی زمونه‌ای داریم وارد میشیم، توی دوره‌ای داریم وارد میشیم که اکثر آدم‌ها هر خدمات یا هر چیزی رو که میخوان توی محیط اینترنت دارن دنبالش میگردن و خیلی مهمه که آدم‌ها توی این محیط حضور داشته باشن. شرط حضور آدم‌ها در این محیط اینه که یک وبسایتی داشته باشن که بتونن خودشون رو، برندشون رو معرفی بکنن. برای مثال وبسایت‌های مختلفی هستن مثل دیجیکالا که توی محیط اینترنت یک برند خیلی قوی ساخته و خدماتش رو توی محیط اینترنت ارائه میده و روزانه صدها هزار نفر دارن از این بستر دیدن میکنن. و هدفی که ما توی این ویدیو داریم اینه که شما رو با یک سری مفاهیم و پایه ها آشنا بکنیم که با درک بهتری به عنوان توسعه دهنده وارد این دنیا بشید و بتونید اپلیکیشن هایی ایجاد بکنید که توی محیط اینترنت در دسترس بقیه قرار داره. همونطوری که گفتم ما یک سری واژه ها رو باید باهاش آشنا بشیم به عنوان توسعه دهنده وب و بدونیم که این واژه ها چی هن. اولین موضوعی که خیلی مهمه ما باهاش آشنا بشیم 2 تا واژه فرانت اند و بک اند هستش. شما زمانی که کار برنامه‌نویسی وب رو شروع میکنید با 2 تا موضوع روبرو هستید. یکی بخشی از وبسایته که کاربر نهایی باهاش در ارتباطه. برای مثال زمانی که شما توی مرورگرتون یک وبسایتی آدرسش رو وارد میکنید و وارد اون وبسایت میشید، چیزی که میبینید بهش میگن فرانت اند یا چیزی که کاربر نهایی باهاش در ارتباطه. حالا فرض کنید که شما میخواید توی یه سایتی ثبت نام بکنید، نام کاربری، کلمه عبورتون رو وارد میکنید و این اطلاعات به سمت سرور ارسال میشه. اینجا بحث بک‌اند میاد وسط، یعنی جایی که اطلاعات شما پردازش میشه، یک منطقی پیاده سازی شده و اون اطلاعات شما مورد پردازش قرار میگیره، یک کاری انجام میشه، اون اطلاعات جایی ذخیره میشه و غیره. پس به صورت کلی هر چیزی که شما توی مرورگرتون میبینید و میتونید باهاش تعامل کنید بهش میگن فرانت اند، که این موضوع میشه شامل بخشایی مثل طراحی خود وبسایت، بحث UI UX یا تجربه کاربری اون وبسایتی که شما دارید مینویسید و تمام عناصر و المان هایی که توی یک وبسایت اینترنتی در دسترس شما هستن رو بهش میگن فرانت اند. یک سری نکات باید داشته باشه یک وبسایت خیلی خوب، مثل که یک طراحی ظاهری جذاب و حرفه‌ای داشته باشه و کاربر رو جذب بکنه. وقتی کاربر وارد وبسایت شما میشه یک تجربه خیلی لذت بخش و دلنشین توی سایت شما داشته باشه. سایت شما باید پویا باشه و واکنشگرا یا ریسپانسیو باشه. یعنی چی؟ یعنی کاربر بتونه روی هر دیوایسی، موبایل، تبلت، کامپیوتر، لپتاپ، دسکتاپ به راحتی از وبسایت شما استفاده بکنه. و از اون طرف بخش بک‌اند یا سمت سرور، اصطلاحی که اینجا نوشتیم ما، مغز پنهان وبسایت شماست. یعنی چیزی که کاربر نمیبینه و باهاش
ارتباط مستقیم نداره و پشت صحنه داره یک سری کارها انجام میده، اما تمام عملیات‌های پردازشی سایت شما داره توی سمت بک‌اند انجام میشه. مثل اینکه بیاد داده ها رو پردازش بکنه، یک خروجی آماده بکنه. مثلا شما توی سایتتون ممکنه یک گزارشی بخواید بگیرید، داده ها بخواد جایی ذخیره بشه توی دیتابیس و غیره. همه اینها سمت سرور یا بک‌اند انجام میشه. پس ما تا اینجا با 2 تا مفهوم فرانت اند و بک اند آشنا شدیم. بریم سراغ بخش بعدی. حالا اینجا من این فیلمم بیارم این وتر. توی بحث فرانت اند یک سری ابزارهای اصلی وجود داره که شما از این ابزارها استفاده میکنید برای ایجاد بخش فرانت وبسایتتون. اولین گزینه HTML یا Hypertext Markup Language هست. Hypertext Markup Language یا HTML اون اسکلت و ساختار اصلی صفحات وب شما رو ایجاد میکنه. فرض کنید که شما یه ساختمونی دارید میسازید، اون اسکلت بندی اولیه ساختمون شما در حقیقت میشه بخش HTML. یعنی بخوام تشبیهش کنیم به ساختمون سازی، اون بخش اسکلت بندی و فونداسیون و اینا میشه بخش HTML که میاد اون ساختار اولیه وبسایت شما رو آماده میکنه. توی مرحله بعدی ما با یک مفهومی سر و کار داریم به نام CSS یا Cascading Style Sheets. وقتی که شما ساختار صفحتون رو چیدید، حالا بعد بیاید اون صفحه رو شکل کنید، بهش رنگ و لعاب بدید، کاربر پسندش بکنید. اینجاست که بحث CSS میاد وسط. شما به وسیله CSS میتونید فونت ها رو مشخص بکنید، رنگ بندی، نحوه چیدمان المان ها رو توی صفحه بیاید مشخص بکنید و تمام این موارد به وسیله CSS توی صفحات شما انجام میشن. برای مثال یک مفهومی داریم به نام طراحی واکنشگرا، یعنی وبسایت شما توی دستگاه‌های مختلف درست نمایش داده بشه و کاربرها تو هر دیوایسی بتونن از دستگاه شما استفاده کنن. مثلا اگر این موبایل رو شما بردارید و یک وبسایت رو داخلش باز بکنید، اگر تو این دیوایس درست نمایش داده بشه یا بیاد همون سایت رو روی دسکتاپ یا لپتاپ هم باز بکنه و بتونه راحت با اون وبسایت کار بکنه، اصطلاحاً بهش میگن وبسایت واکنشگراست. این کار به وسیله CSS انجام میشه. وقتی که شما یه وبسایت رو باز میکنید، میبینید فونت‌های مختلف توی اون وبسایت استفاده شده، این کار به وسیله CSS انجام میشه. بخش بعدی میشه جاوا اسکریپت. جاوا اسکریپت چی کار میکنه؟ میاد وبسایت شما رو کاری میکنه که کاربر بتونه با صفحات شما تعامل داشته باشه. برای مثال ممکنه توی صفحه شما یه دکمه‌ای باشه، وقتی روش کلیک میکنید یک کادری تو همون صفحه باز میشه و یک سری اطلاعات رو به کاربر نمایش میده. یا وقتی مثلا شما یک فرمی رو دارید پر میکنید و دکمه ارسال فرم رو میزنید، همونجا مثلا برگرده به شما بگه که نام کاربری، مثلا موقع ثبت نام بگه نام کاربری باید حداقل 8 کاراکتر باشه. این کارها که باعث میشه کاربر تعامل بهتری با یک وب پیج، یک وبسایت داشته باشه، به وسیله جاوا اسکریپت انجام میشه. پس ما تو بحث فرانت اند 3 تا موضوع اصلی داریم. اولی میشه HTML، دومی میشه CSS و سومی میشه جاوا اسکریپت. بریم سراغ موضوع بعدی و موضوع بعدی ما میشه بحث این که یک وبسایت چجوری کار میکنه. وقتی که شما یک وبسایتی رو باز میکنید و توی مرورگرتون یک آدرس اینترنتی رو تایپ میکنید، چه پروسه‌ای طی میشه و چه مفاهیمی اینجا درگیرن. اولین مفهومی که شما باید باش آشنا بشید مفهومی به نام کلاینت هستش یا مشتری. کلاینت شما یک شخصی هست که از وبسایت شما داره استفاده میکنه. منی که میام از سایت گوگل استفاده میکنم یک کلاینت هستم. میام مرورگر کروم رو باز میکنم، یک آدرس اینترنتی داخلش تایپ میکنم و اون آدرس اینترنتی وقتی که وارد میشه، اینجا وقتی دکمه اینتر رو میزنم، مینویسم google.com و انتر رو میزنم، یک درخواستی از سمت من به سمت جایی به نام سرور ارسال میشه. سرور کجاست؟ سرور جایی هست که وبسایت گوگل توی محیط اینترنت روش قرار گرفته. ما توی محیط اینترنت هر وبسایتی یک جایی داره، یک خونه ای داره. اون خونه رو اصطلاحاً بهش میگن سرور.
پس شما به عنوان یک کلاینت یا استفاده کننده میاید یک درخواستی رو برای یک منبع ارسال میکنید به سرور و سرور در قبال درخواست شما، ریکوست شما، میاد یک پاسخ به شما میده که اصطلاحاً بهش میگن ریسپانس. پس ما توی بحث استفاده از یک وبسایت 4 تا مفهوم اصلی داریم: مشتری، کلاینت یا استفاده کننده، ریکوست یا درخواست یا همون چیزی که ما به سمت یک سرور ارسال میکنیم برای اینکه بتونیم یک وب پیج رو ببینیم، توی یک سایت ثبت نام بکنیم. سرور جایی که اون وبسایت روش قرار گرفته توی محیط اینترنت، و پاسخ یا ریسپانسی که سرور برای شما. مثلا وقتی من می‌نویسم tosinso.com، اتفاقی که میفته این درخواست به سمت سرور میره، سرور در قبال درخواست من یک صفحه HTML، یک کد HTML برای من برمیگردونه و مرورگر اون کد HTML رو به اصطلاح رندر میکنه و تو مرورگر به من نشون میده. توی بخش بعدی موضوعاتی که میخوایم بررسی کنیم، میخوایم به بررسی مفهوم URL یا آدرس های اینترنتی بپردازیم. آدرس های اینترنتی چیزی هستند که شما به وسیله اون آدرس به یک منبع روی یک وبسایت میتونید دسترسی داشته باشین. حالا این منبع میتونه یک تصویر باشه، یک صفحه وب باشه، یا هر چیزی که توی محیط وب قابل دسترسه. برای مثال ممکنه که اون URL آدرس یک آهنگ باشه توی یک وبسایت، میتونه آدرس یک ویدیو باشه، میتونه آدرس یک صفحه اینترنتی باشه و چیزهای مختلف. اما خود URL یا آدرس اینترنتی از چند تا بخش تشکیل شده که هر کدوم از این بخش ها مفهوم و معنی خاص خودشون رو دارن که باید با این مفاهیم آشنا بشین قبل از اینکه بخوایم وارد بحث توسعه وب بشیم. ما میایم اینجا به قسمت‌های مختلف URL رو دونه دونه با همدیگه بررسی می‌کنیم و باهاشون آشنا میشیم. خب توی این قسمت اگر برگردم اینجا، ما اینجا یک بخشی داریم که می‌بینید نوشته HTTPS. این HTTPS اصطلاحاً بهش میگن پروتکل. پروتکل نحوه ارتباط مرورگر شما با یک سرور رو مشخص میکنه که با چه پروتکلی شما میخواید با اون سرور ارتباط برقرار بکنید. ما پروتکل های مختلفی داریم، مثل پروتکل HTTPS، مثل پروتکل HTTP، مثل پروتکل FTP. الان بیشتر وبسایت های اینترنتی که شما باهاشون سر و کار دارید از پروتکل HTTPS استفاده میکنن، یک پروتکل امن که مخفف Hypertext Transfer Protocol Secure هستش. ما نسخه معمولی شو داریم که HTTP و ارتباط امنی بین شما به عنوان کلاینت و سرور یک وبسایت برقرار نمیکنه، اما پروتکل HTTPS میاد این ارتباطی که بین شما و یک سرور برقرار میشه رو امن میکنه. مورد بعدی که بعد باش آشنا بشیم توی آدرس یک دامنه، اینجا بیام بهتون نشون بدم، این قسمت هستش. این قسمت رو بهش میگن آدرس دامنه که نام‌های مختلفی داره. این نام میتونه tosinso.com باشه، google.com باشه، microsoft.com باشه یا هر اسم دیگه‌ای که هویت اون وبسایت رو توی محیط اینترنت مشخص میکنه. مثل اینکه هر کسی توی یک شهر یک آدرسی داره که مثلا میگن کوچه فلان، پلاک فلان. شما هم به وسیله نام دامنه یا دامین هویتتون و نامتون توی محیط اینترنت مشخص میشه. گزینه بعدی مسیر یا پث هست که شما وقتی یک وبسایت رو باز میکنید، مثلا میزنید tosinso.com، در حالت عادی یک آدرس دامنه رو نوشتین و مسیری براش مشخص نشده. اینجا صفحه اصلی وبسایت براتون نمایش داده میشه، اما مثلا میگین tosinso.com/courses/C#. اینجا به وسیله این مسیر محل دقیق اون منبعی که شما میخواید توی اون وبسایت بهش دسترسی داشته باشید رو مشخص میکنید. مثلا فرض کنید دامنه میشه آدرس یک خونه داخل یک شهر و بعد میایم داخل اون خونه میگیم حالا داخل اتاق فلان توی کشوی فلان، داخل این کشو مثلا یه بسته اسکناس مثلا 100,000 تومانی هستش یا یه بسته تراول 100,000 تومانی هست. اون مسیر مشخص میکنه که شما داخل اون وبسایت به چه منبعی میخواید دسترسی داشته باشید.
بعد از اینکه شما با مسیر آشنا شدید و پد رو یاد گرفتید که مسیر یک منبع رو مشخص میکنه، مثلا tosinso.com/c# میگه مثلا میخوام توی بخش دوره ها به دوره آموزشی C# دسترسی داشته باشم. یک مفهوم دیگه داریم به نام query parameters یا پارامترهای کوئری. اینا چی هن؟ شما وقتی که میخواید به یک منبعی دسترسی داشته باشید توی محیط اینترنت، ممکنه بخواید یک سری اطلاعات اضافه به اون منبع ارسال بکنید. برای مثال فرض کنید که شما یک آدرس اینترنتی دارید که میاد گزارشی رو برای شما مثلا از فروش ماهانه‌تون بهتون میده. در حالت عادی وقتی صفحه رو باز میکنید مثلا /reports/monthly sale که میاد گزارش ماهانه رو به شما نشون میده. حالا این گزارش ماهانه فرض کنید که میخواید تو همون صفحه یه قابلیت داشته باشید که گزارش رو بر اساس مثلا تاریخ فیلتر بکنه. اینجا شما به وسیله یک چیزی به نام پارامترهای کوئری یا کوئری پارامترز میتونید یک سری آیتم های اضافی رو برای حالا فیلتر کردن اطلاعات یا مثلا کارهای دیگه به اون مسیری که دارید انجام بخواید بهش دسترسی داشته باشید رو ارسال بکنید، که حالا ما توی ویدیوهای دیگه که حالا راجع به توسعه وب مثلا میایم صحبت میکنیم راجع به کوئری پارامترها صحبت میکنیم. اما فعلا بدونید که شما به وسیله پارامترهای کوئری یا کوئری پارامترز میتونید یک سری آیتم های اضافی رو در قالب کلید و مقدار به سرور، به اون منبعی که میخواید توی سرور بهش دسترسی داشته باشید ارسال بکنید. گزینه آخر که اگر اینجا دقت بکنیم انتهای اینجا من گذاشتم توی این آدرس اینترنتی و با هشتگ یک نامی مشخص میشه، بهش میگن فراگمنت. فراگمنت چیه؟ صفحه شما ممکنه شامل بخش‌های مختلفی داشته باشه. هر کدوم از این بخش‌ها رو ما توی صفحات HTML میتونیم به وسیله یک خصوصیتی به نام آیدی یا شناسه مشخص بکنیم. فرض کنید شما یه صفحه وب دارید و توی این صفحه وب یک بخشی وجود داره به نام نظرات کاربران. میخواید شما آدرس این صفحه رو به شخصی بدید، اما میخواید به محض اینکه اون شخص اون آدرس وب رو باز کرد مستقیم منتقل بشه توی بخش نظرات کاربران. میام یک بخشی توی صفحه‌ام با شناسه کامنتس یا مثلا ریویوز اضافه میکنم و وقتی که انتهای آدرس اینترنتیم فراگمنتی با نام ریویوز اضافه میکنم، وقتی کاربر میاد اون صفحه رو باز میکنه مستقیم منتقل میشه به اون بخشی که توی فراگمنت من مشخص کردم. پس این موارد شد بخش‌های اصلی یک URL اینترنتی که شما به وسیله یک URL میتونید به منابع داخل یک وبسایت دسترسی داشته باشید. اما میرسیم به بخش بک‌اند که گفتیم مغز متفکر وبسایت هایی هستن که ما مینویسیم و تمام منطق و کدهایی که با ذخیره کردن داده ها، دریافت داده ها، احراز هویت کاربران و غیره سر و کار دارن توی بخش بک‌اند نوشته میشن. و فریمورک های مختلف مثل PHP، مثل جنگو، مثل ASP.NET Core همشون فریمورک هایی هستن که وظیفه‌شون پیاده سازی منطق بک‌اند وبسایت هاست. حالا شما میتونید بر اساس سلیقتون و چیزی که باهاش راحتین یک فریمورک رو انتخاب بکنید و بر اساس اون فریمورک کار توسعه‌تون رو انجام بدید. تمام پروسه گرفتن درخواست، پردازشش و آماده سازی اون پاسخ برای ارسال به سمت کلاینت توی بخش بک‌اند انجام میشه که ما خیلی راجع به این بحث بک‌اند توی این قسمت صحبت کردیم. بدون بخش بک‌اند وبسایت شما یک وبسایت استاتیکه که هیچ پویایی نداره. مثلا شما بدون بخش بک‌اند نمیتونید مقالات جدید به سایتتون اضافه بکنید، نمیتونید قابلیت لاگین و ثبت نام توی سایتتون داشته باشید و فقط یک وبسایت ثابته که میتونید یک سری المان ها رو داخلش اضافه بکنید. بریم سراغ بخش بعدی که پایگاه داده است که توی بخش وبسایت های داینامیک که بک‌اند دارن پایگاه داده نقش خیلی پررنگی داره و رسما بدون دیتابیس وبسایت شما نمیتونه پویایی داشته باشه. شما هر داده‌ای که میخواید رو باید توی یک دیتابیس ذخیره بکنید. برای مثال وقتی کاربرها توی سایت شما ثبت نام میکنن این اطلاعات کاربرها توی دیتابیس ذخیره میشه. وقتی که شما یک
مقاله‌ای داخل سایتتون ارسال میکنید، یک محصولی تعریف میکنید، کاربرها میان روی محصولتون نظر میدن، تمام اینها داخل بخش دیتابیس یا بانک اطلاعاتی شما داره ذخیره میشه. پس یک وبسایت بدون دیتابیس اصلا هیچ پویایی نداره. حالا ما انواع مختلف دیتابیسی داریم، مثل دیتابیس های رابطه‌ای، مثل SQL سرور، مثل اوراکل، مثل MySQL و دیتابیس های نو SQL یا غیر رابطه‌ای که بیشتر داکیومنت بیسن. حالا من نمیخوام وارد مباحث خیلی پیچیده این دوتا بشم، اما بیشتر فریمورک های محبوب مثل PHP، مثل جنگو و مثلا ASP.NET Core، نه اینکه نتونید از بانک های غیر رابطه‌ای استفاده کنید، اما معمولا دیتابیسی که شما کنار وبسایتاتون استفاده میکنید یک دیتابیس رابطه‌ای هستن و هر کدوم از اینها هم توی جای خودش کاربردهای خاص خودش رو داره. بریم سراغ بعدی. بخش بعدی ما، حالا بیایم یه جمع‌بندی داشته باشیم مسائلی که صحبت کردیم و ببینیم پیش نیازهای این که شما بخواید یک فریمورک بک‌اند رو یاد بگیرین چیه. نیا کنیم بچه‌ها، شما اولین قدم باید روی فرانت تسلط داشته باشین، مگر اینکه بخواید فقط یک API نویس محض بشین که راجع به API بعد توی ویدیوهای دیگه بعد صحبت بکنیم، جاش اینجا نیست. اما به عنوان یک بک‌اند کار حرفه‌ای که میخواد یک وبسایت رو توسعه بده، شما باید با HTML، CSS و جاوا اسکریپت آشنا بشین. این سه تا گزینه پایه و فونداسیون ورود شما به دنیای وب هستن. توی قدم بعدی باید بیایید یک فریمورک بک‌اند رو انتخاب بکنید و بر اساس اون فریمورک بک‌اند شروع به یادگیری کنید و وبسایت هاتون رو توسعه بدید. حالا یک سری میان ASP.NET Core رو یاد میگیرن که با زبان C# کار میکنه که تخصص خود من ASP.NET Core هست، میتونن پایتون یا جنگو رو یاد بگیرن، میتونن PHP رو یاد بگیرن. پس قدم بعدی یادگیری یک فریمورک بک‌انده و شما بدون یاد گرفتن یک دیتابیس مثل SQL سرور یا MongoDB نمیتونید وبسایت پویا بسازید. پس حتما در کنار این که دارید HTML، CSS و جاوا اسکریپت رو یاد میگیرید، بک‌اند رو یاد میگیرید، یک دیتابیس رو هم یاد بگیرید که بتونید وبسایت های پویا رو توسعه بدید. ما توی این قسمت با یک سری مفاهیم کلیدی توی دنیای وب آشنا شدیم که هر کدومشون کاربردهای خاص خودشون رو دارن. یک سری یادگیری و آشنایی با این مفاهیم خیلی مهمه و اگر با این مفاهیم به صورت درست و صحیح آشنا نباشید، مطمئناً توی لول های بعدی که میخواید کار یادگیریتون رو ادامه بدید به مشکل برمیخورید. پس همین الان تازه این چیزایی که گفتیم تازه شروع مسیرتونه که اینا رو یاد بگیرید، تازه بعد برید سراغ قدم‌های بعدی و مباحث دیگر رو یاد بگیرید. اما این صحبت از استیو جابز رو همیشه یادتون باشه که تنها راه برای انجام کارهای بزرگ اینه که کاری که دارین انجام میدین رو دوست داشته باشین، براش وقت بذارید، تلاش مداوم داشته باشید و اگر با علاقه و تلاش مداوم حرکت کنید، هر هدفی که داشته باشین رو میتونین بهش برسید. امیدوارم که این ویدیو مورد توجهتون قرار گرفته باشه و تا ویدیوی دیگه‌ای که مجدد در خدمتتون باشم، خدا نگهدار.